فاروق من است من باقی علی سپهدار و زینم زن آتشه زینم زن آتشه اسیر نامردا میشه قلم دارم این عالم با من نوح بودم با من فاروق من است من باقی علی من طاهر و الواسط و الصابر علی و الرباب و السفید و الجبار علی و المالك و الناصر و الجبار علی
رزق علمداری بانو شاهکاری بانو باوقاری بانو ارث از بابا بزرگ جراری بانو بین الحرمین دم بگیرم عطرت بخونم از تو بگم به عالمین الا و صلی الله علی الواکین علی الحسین علی الحسین صلی الله علی الواکین علی الحسین
تشنه بی کفن ها سلام شکوه صف سیر زن و سلام کبودی روی بدن و سلام هدای تو بهتر ز من